سلام آقا. کلان رو براتونم من اینجا برای روزه همین بس که ناگهان زدن عزیز فاطمه را سنگ بی امان زدن. فقط نه سنگ و نه نیزه که عده‌ای آن روز به جسم خسته او زخم با زبان زدن. امام رضا منو ببخشه، نوشتند جوانان سریع و پی در پی، نوشتند که پیران عصا زنان. برای روزه همین بس که بی رمق افتاد، برای روزه همین بس که همچنان زدن. بگم بمیری مصیبت است، بگویم که عمه ما را زبان که لال شود خاک بر دهان زدن. حسین جان، وقتی مسیر ما سر بازار افتاد، بر روی گلهای تو رنگ خار افتاد. حسین، قلب دخترت از کار افتاد. زینب دوباره یاد آن دیوار افتاد. تازه در آن کوچه حسن با مادرم بود. اینجا ولی تنها سنان دور و برم بود.